سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. من محمودم و 37 سالمه. 12 سال پیش با سارا ازدواج کردم. دختری که از همه نظر عالی بود. هم زیبا بود و هم خانواده خوب و مهربونی داشت. پرستار بود و همیشه مشغول به کار. اولش همه چیز خوب بود. سارا رو خیلی دوست داشتم. ولی این زندگی زناشویی ما یه چیزی کم داشت. من از همون اول دنبال کمبود زندگیمون بودم. سارا به خاطر شغلش همیشه توی بیمارستان بود و بیشتر روزها طولانی میرفت. من همیشه تنها بودم. وقتایی هم که خونه بود یا خسته بود و یا درگیر کارای خودش بود. حسابی تنها شده بودم. از اون تنهاییایی که شاید اول به چشم نیاد، ولی کم کم و به مرور زمان میبینی که زندگیت یه چیزی کم داره. خلاصه سارا یه خواهر کوچیکتر داشت به نام النا یه دختر 20 ساله بود که پر از انرژی بود. هر وقت می اومد خونمون کل خونمون پر از انرژی میشد و با خنده ها و شوخیاش انگار زندگی رو میپاشید توی خونمون. اولش همه چیز عالی بود. النا مثل یه خواهر کوچیکتر با من رفتار میکرد. منم خیلی باهاش راحت بودم. ولی راستشو بخواید به مرور زمان یه چیزایی فرق کرد. یادم میاد یه روز که سارا نبود، النا اومد خونمون. یه لباس خیلی تنگ و جذب پوشیده بود و یه شلوار جین و چسبون. طوری که لباس پوشیده بود نگاه کردن برام خیلی سخت شده بود. یه لحظه چشمم بهش افتاد، ولی سریع خودم رو جمع و جور کردم. با خودم گفتم های پسر، این خواهر زنته، نباید بهش نگاه بد کنی. ولی مشکل اینجاست که درک و مغز آدم همیشه منطقی عمل نمیکنه. رفت و آمدای النا به خونه ما خیلی زیاد شده بود. هر موقع که می اومد به هم صمیمیتر و وابسته تر می شدیم. گاهی هم می خندید و با حرفاش طوری به نظرم می اومد که انگاری منظوری داره. تا اینکه یه بار که داشت تو آشپزخونه ظرفا رو می شست به هم گفت محمود داداش، چرا انقدر خونتون ساکت و بیروحه؟ یه زن و شوهر جوون نباید اینطوری باشن. طوری میگفت که انگار از چشمام یه چیزایی خونده بود. ولی سری سرمو زیر انداختم و چیزی بهش نگفتم. بذارید براتون بگم که چی شد که یه دفعه همه چیز تغییر کرد. یه شب که سارا شیفت شب بود، النا به هم زنگ زد و گفت حوصله‌ام سر رفته. اگه اشکالی نداره بیام پیشت. منم بدون هیچ مکسی گفتم باشه بیا، اشکالی نداره. اونم چند دقیقه طول نکشید و اومد. بازم وقتی که اومد مثل سریای قبل یه لباس تنگ و چسبون پوشیده بود که راستش همه تنش پیدا بود. یکم که نشست و گفتیم و خندیدیم به هم گفت محمود داداش، چرا انقدر تو خونه تنها میمونی؟ سارا که هیچ وقت خونه نیست و همش تو رو تنها میذاره. آخه به نظرم این انصاف نیست. من حرفاشو قبول داشتم، ولی خب از ته حرفاش حس میکردم که یه حرفی میخواد بهم بزنه. بهش گفتم آخه النا جون، سارا کارش اینه. ولی النا خندید و گفت راستش داداش، دلم برات میسوزه، تو خیلی مظلومی. یکم باید بیشتر به فکر خودت باشی و خودتو تحویل بگیری. تو رو خدا یکم برا خودت ارزش قائل شو. من با شنیدن حرفاش حرفی برای گفتن نداشتم. چیزی نگفتم و دوباره النا گفت خب ولش کن، اصلا به من چه ربطی داره، هر طوری میخوای زندگی کن. یکم که ساکت شدیم النا گفت میخوای یه فیلم بذارم با هم ببینیم؟ بهش گفتم بذار. النا رفت و یه فیلمی که با خودش آورده بود و گذاشت و بعدم با هم نشستیم جلوی تلویزیون تا فیلمو ببینیم. اما راستش اصلا حواس من به اون فیلم نبود، چون النا خیلی نزدیک به من نشسته بود و بوی عطر تنش داشت دیوونم میکرد. من حواسم به وجود النا بود و النا داشت فیلم میدید تا اینکه فیلم تموم شد و تلویزیون رو خاموش کرد.
وقتی که تلویزیون خاموش شد یه سکوت عجیبی کل خونه رو فرا گرفت. النا یه نفس عمیقی کشید. دستاشو روی زانوهاش گذاشت و نگام میکرد. با اون نگاهش انگار همه چیز توی نگاش خلاصه میشد. انگار داشت یه چیزی رو توی چشای من میخوند. هیچ حرفی برای گفتن نداشتم. النا گفت چرا انقدر جدی نشستی؟ یکم تو رو خدا با من راحت باش. راستش نمیدونستم چی بگم. ذهنم پر از فکرهای جور و جور شده بود. یه چیزی توی ذهنم میگفت این وضعیت داره به جاهای خطرناکی میره. ولی از طرف دیگه نمیخواستم به هیچ وجه اون لحظه رو از دست بدم. ناخودآگاه یکم جلوتر رفتم و بهش نزدیکتر شدم. فاصلمون خیلی کم شده بود. النا جلو اومد و گفت تو خیلی وقت تنها میمونی و این انصاف نیست. ولی این حرفش با لحنی که بهم میگفت مشخص بود که انگار داشت یه دردی رو با من حس میکرد. بهش گفتم خب زندگیه دیگه، نمیشه کاریش کرد. یه لحظه همونطوری که وایساده بودم دیدم دستشو گذاشت روی دستم. گرمای دستشو حس کردم. قلبم شروع کرد تون تون زدن. النا گفت بعضی وقتا آدم حق داره یکم برای خودش زندگی کنه، مگه نه؟ حرفاش یه چیزی توی ذهن و وجودم روشن میکرد. دیگه نتونستم خودم رو کنترل کنم. بهش نزدیکتر شدم. دستش هنوز توی دستم بود. آروم به سمتش خم شدم. اون لحظه یه جور لذت عجیبی بینمون اتفاق افتاده بود. یه چیزی که هیچ وقت نمیشه با کلمات توضیح داد. ثانیه‌ای نکشید که ناخودآگاه لبامون به هم رسید. اون لحظه انگار کل دنیا محو شده بود و انگاری هیچ چیز جز ما دوتا وجود نداشت. النا دستاشو دور گردنم حلقه کرد. هیچ مقاومتی بینمون نبود. هیچ تردیدی نداشتیم. کل لحظه فقط برامون لذت بود. لذتی که انگاری سالها حسرتشو میخوردم و منتظرش بودم. نمیخواستم اون لحظه رو اصلا تموم کنم. ولی خب اون شب طولانی بالاخره تموم شد. از اون شب دیگه کلا وضعیت تغییر کرده بود. اون حرمتی که بینمون بود و مرزهایی که نباید شکسته شده بود. بعد از اون شب دیگه هیچ چیزی مثل قبل نبود. اون لحظه‌ای که بین من و النا اتفاق افتاده بود مثل یه دره‌ای بود که انگاری سرازیر شده بود و هیچ مدل نمیشد ازش جلوتر رفت. میدونستم کاری که کردم اشتباهه. میدونستم دارم وارد یه بازی خطرناک میشم. ولی راستش انقدر برام لذت بخش بود که نمیتونستم خودم رو کنترل کنم. النا اون شب انگار بیشتر از قبل به من نزدیک شده بود. منتظر بود که هر وقت سارا سر کار میره بهونه پیدا کنه تا بیاد خونمون. یه بار که سارا خونه نبود النا اومد و از همون دم در یه جور خاصی به هم نگاه میکرد. گفت داداش خوبی؟ گفتم آره خیلی. اونم لبخند زد و موهاشو ریخت روی شونه هاش. نزدیک اومد و گفت میخوای یه چایی با هم بخوریم؟ راستش برای من اهمیتی نداشت که چایی بخوریم یا نه. رفتیم توی آشپزخونه. النا شروع کرد به ریختن چایی. ولی نگاهاشو ازم بر نمی داشت. دستشو دراز کرد که لیوان چای رو دستم بده. ولی چون دستم می لرزید لیوان چایی از دستم افتاد و شکست. صدای شکستن لیوان تو فضای خونه پیچید. سریع خم شدم تا تیکه های شیشه رو جمع کنم که به دست و پاهامون نره. اونم خم شد. یه لحظه صورتامون به هم نزدیک شد. صدای نفساشو حس می کردم. النا گفت محمود تو چقدر مهربون و خوبی. اون لحظه دوباره نتونستم خودم رو کنترل کنم. دستم رو بردم زیر چونش و بهش گفتم النا تو چرا انقدر؟ ولی النا خودش پرید وسط حرفم و گفت چرا چی؟ چرا انقدر خواستم؟ بعدم یه قدم جلوتر اومد و حسابی به هم نزدیک شد. اون شبم مثل شب قبل خیلی طولانی بود و خیلی به همون خوش گذشت. النا دیگه برام یه مهمون یا یه خواهرزن نبود. شده بود بخشی از زندگیم. بخشی که انگار دیگه بدون اون نمیتونستم ادامه بدم.
هر باری که میرفت دلم میخواست زودتر برگرده. اما یه مشکلی بود. یه صدای کوچیک مدام توی ذهنم میگفت محمود، داری زندگی تو خراب میکنی، داره همه چیزو از دست میدی. ولی تا این فکر را به ذهنم خطور میکرد، وقتی که النا رو میدیدم اون صدا کم رنگتر میشد. انگاری با وجود النا همه چیز محو میشد. رابطه من و النا دیگه برای خودمون در حد یه راز نبود. هر وقت می دیدمش انگاری یه آتیشی توی وجودم شعله ور می شد که نمیتونستم چطوری خاموشش کنم. النام همینطوری بود. می دیدم وقتی که با من حرف میزنه توی چشاش چیزی فراتر از یه رابطه عادیه. چند هفته همینطور گذشت. یه شب که سارا خسته از بیمارستان برگشت، من و النا هنوز توی خونه بودیم، ولی سارا هیچ چیزی حس نکرد، یا حداقل من اینطوری فکر کردم. النا هم مثل همیشه خیلی عادی رفتار کرد. با هم نشستیم و شام خوردیم. سارا از روز سختش برامون تعریف کرد. النا شوخی میکرد و میخندید تا فضای خونه با حرفای سارا غمگین نشه. ولی یه لحظه تو نگاه سارا یه چیزی دیدم. انگاری به یه چیزی شک کرده بود. شب که النا رفت، سارا بهم گفت محمود، النا این روزا خیلی میاد خونمون. چرا؟ یه لحظه حرفی برای گفتن نداشتم. مکث کردم. بعد از چند ثانیه گفتم خب خواهرته، وقتی حوصله‌اش سر میره میاد خونه ما. سارا دیگه چیزی نگفت. سرشو تکون داد و بعدم رفت توی اتاق. اون شب برای اولین بار ترسیدم که شاید سارا فهمیده باشه. اما روز بعد که جریان رو برای النا تعریف کردم، النا به هم اطمینان داد و گفت نگران نباش، سارا هیچ وقت به من شک نمیکنه. آخه ما خیلی این رابطه رو مخفی نگه داشتیم. حرف النا راست بود، ولی نمیدونم چرا یه چیزی ته دلم آروم نمیگرفت. خلاصه اون روز گذشت و دوباره چند شب بعد سارا شیفت شب داشت. النا اومد مثل همیشه با یه بهونه. این بار انگاری همه چیز هیجان انگیزتر شده بود. توی خونه قدم میزد، حرف میزد و میخندید. ولی این بار یه لباس بلند و مشکی پوشیده بود که خیلی برام غیر منتظره بود. اومد جلو و گفت محمود، دلت برام تنگ نشده؟ گفتم آخ جون، چرا به خدا، نمیدونی چقدر دلم برات تنگ شده. نزدیکم اومد و کنارم نشست. دستش روی دستم گذاشت و گفت اگه تو بخوایی ما میتونیم همینطور ادامه بدیم. هیچ کس هم نمیفهمه. اون شب دیگه هیچ مرزی بینمون نمونده بود. همه مرزا شکسته شده بود. لذتی که همراش بود انگار خیلی فراتر از همه اون لذت‌ها بود که قبلا تجربه کرده بودم. اما این بازی خطرناک ما قرار نبود انقدر طولانی بمونه. یه روز که النا اومد خونمون، سارا خونه بود. النا گفت چند تا لباس میخوام که از کمد بردارم. رفت توی اتاق خواب. منم طبق عادت همیشه دنبالش رفتم تا بهش کمک کنم. سارا از توی پذیرایی صدام زد و گفت پس من میرم سر کار فعلا. خدا حافظ. ولی سارا نرفته بود. توی پذیرایی مونده بود و صدای ما رو میشنید. ما به خیال این که رفته سهل انگاری کردیم و شروع به رابطه کردیم. چند دقیقه‌ای که گذشت در اتاق باز شد. سارا با چهره برافروخته و پر از شک وارد اتاق شد. من و النا نزدیک به هم بودیم. خیلی نزدیک. سارا یکم مکث کرد و گفت محمود، راستشو بگو، اینجا چه خبره؟ اون لحظه انگار دنیا روی سرم خراب شد. به من افتاده بودم و نمیدونستم چی بگم و چی کار کنم. النا سریع و با دستپاچگی از کنارم دور شد و با یه خنده مصنوعی گفت هیچی سارا جون، داشتم لباسامو جمع میکردم و محمودم داشت کمکم میکرد. سارا یه قدم جلوتر اومد و گفت کمکت میکرد؟ اینقدر نزدیک؟ با این نگاه ها؟ کمک محمود؟ بعد گفت محمود، تو که شوهر منی، چطور میتونی؟ اون لحظه تو چشاش نمیتونستم نگاه کنم.
سرمو انداختم زمین و گفتم سارا باور کن اشتباه برداشت کردی. ولی کلامم بیفایده بود. سارا یه زن بود. وقتی که زنها یه چیزی رو حس میکنن خیلی کم پیش میاد که اشتباه فکر کرده باشن. النا سری خواست اوضاع رو جمع و جور کنه. گفت خواهری تو واقعا داری اشتباه برداشت میکنی. محمود برا من مثل یه برادر میمونه. اما این جمله النا انگاری آتیش خشم سارا رو بیشتر کرد و شروع کرد به گریه کردن. بعدم از اتاق رفت بیرون. خلاصه اون روز به ظاهر تموم شد، ولی من میدونستم دیگه هیچ چیز مثل قبل نمیشه. سارا رفته بود توی خودش و از اون روز کمتر حرف میزد. نگاهاشم دیگه خیلی سردتر شده بود. رابطه ما از همیشه کمتر شده بود. النا چند روزی نیومد. راستش نمیدونستم باید چی کار کنم. از یه طرف نمیخواستم سارا رو از دست بدم و از طرفی دیگه نمیتونستم از النا دل بکنم. بالاخره آتش زیر خاکستر خیلی زود شعله کشید. یه شب سارا وقتی که من خوابیده بودم گوشی رو برداشت و داخلش رو چک کرد و پیامایی که من و النا به هم داده بودیم و دید. من فقط از صدای گریه‌اش از خواب پریدم. به روی خودم نیاوردم و دوباره خودم رو به خواب زدم. صبح که بلند شدم دیدم چمدونش رو بسته. بعدش به من نگاه کرد و گفت محمود دیگه همه چیز تموم شد. تو دیگه اون مردی که من عاشقش بودم نیستی. منم که حرفی برای گفتن نداشتم هیچ حرفی نزدم. اون روز سارا رفت و من موندم و یه خلأ بزرگ. پیش خودم فکر میکردم که النا دیگه جای خالی سارا رو برام پر میکنه. اما چند روز قبل النا به هم زنگ زد و گفت محمود من دیگه نمیتونم ادامه بدم. این رابطه ما از اولم اشتباه بود. من نمیخوام زندگی خواهرم رو خراب کنم. بعدم بدون اینکه منتظر جوابم بمونه گوشی رو قطع کرد. منم هرچی بهش زنگ زدم دیگه جوابم رو نداد. یه لحظه به خودم اومدم و دیدم همه چیزو از دست دادم. حالا من مونده بودم و یه خونه خالی و یه دل پر از پشیمونی و یه سکوت سنگین که توی همه لحظات زندگیم جاری بود. الان که دارم این لحظاتو براتون تعریف میکنم فقط یه چیز میتونم بگم. هیچ وقت نذارید که یه لحظه ضعف کل زندگیتون رو ازتون بگیره. چون شاید شما بتونید خیلی چیزا رو جبران کنید، ولی اعتماد کسی رو که دوستش دارید چیزی نیست که بهتون برگرده. دوستان این داستان به پایان رسید. اگر به چنین داستان‌ها و سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.